درود به همه دوستان عزیزم. امیدوارم حالتون خوب باشه. فتانه هستم. به کارگاه شمع‌سازی من خوش اومدید. آموزشی که امروز برای شما در نظر گرفتم شمع گلدون هست. کانال منو سابسکرایب کنید و تا انتهای ویدیو با من همراه باشید. برای درست کردن شمع گلدون که امروز میخوام آموزش رو برای شما داشته باشم، یه سری از وسایل شمع‌سازی نیاز هستش که الان بهتون معرفی میکنم. اول از قالب سیلیکونی شروع میکنم، چون اون گلدونی که درست میکنم میخوام یه گلی یا حالا این نمونه که اینجا هستش قالب سیلیکونی کاکتوس هست که میخوام درست کنم و روی اون گلدون بذارم. این کاکتوسه و این هم لوتوس هستش. از دیگر وسایل مورد نیاز رنگ ها هستن که رنگ مایع هست و پارافینی که میخوام درست کنم باهاش گلدونو سویا وکسه. برای خود خاک گلدون از وکس نخل استفاده میکنم. قالبی که میخوام داخلش گلدون رو درست کنم پلیکربنات هست. از قالب پلیکربنات استفاده میکنم چون که دید داره، یعنی وقتی شما پارافین رو میریزین بعد باید حالا یه سری کارهای داخلش انجام بدید، میتونید خوب داخلش رو ببینید. از قالب های لاکی نمیتونید استفاده کنین چون اصلا قسمت بیرونش شما نمیتونید چیزی رو ببینید. فتیلم که الان اینجا هستش، فتیلم خودتون پارافین میزنین و درست میکنین و قیچی پارافین مایم که اینجا شما میبینین. اینم که رنگ پودری کروم قرمز هست. وقتی گلدون رو درست کردم میخوام باش قسمت بیرون تزیین کنم. گلدون رو هر رنگی دوست داشته باشید میتونین درست کنین. من میخوام امروز گلدون رو سفید درست کنم. برای شروع کار سویا وکس رو میذارم که به طریق بنماری ذوب بشه. البته دوستان شما میتونین به جای استفاده از سویا وکس از پارافین های 3% سنگین هم استفاده کنید. تا پارافینمون ذوب بشه این قالب پلیکربنات رو من آمادش میکنم. این بچه ها تهش ازش جدا میشه و بعد با پارافین مایع و دستمال کاغذی قسمت داخل قالب رو خوب تمیزش میکنم. البته قبل از اینکه شما این کار رو انجام بدین باید قالب رو خوب بشورین، خشکش کنین و بعد این کار رو انجام بدین. حالا میخوام این نخ فتیله رو بهش نصب کنم. نگاه کنین یه حفره این زیر داره، قسمت تهش که بهش وصل میشه، قسمت وسطش یه حفره داره که از قسمت پایین این نخ فتیله رو من پارافین زدم آماده کردم. از اینجا درش میارم و به این صورت خیلی راحت بهش وصل میشه. اینجوری از خود قسمت بالای قالب این نخ فتیله رو میکشم میارم بیرون. حالا منتظر میمونم پارافینم ذوب بشه. خب پارافینمون ذوب شد. میزان پارافینی که میخواین ذوب کنین چیزی در حدود 200 گرم باشه خوبه. اونم بستگی به قالبتون داره. حالا حتما قالب پلیکربنات نباید این اندازه باشه، میتونه مقدار قطرش کمتر باشه. من حالا چون این قالبو دارم همیشه از همین قالب استفاده میکنم. شما یه لیوان کاغذی کوچیکی رو در نظر بگیرین، یعنی بردارید این انتهای این لیوان کاغذی رو با نوک قیچی یه سوراخی ایجاد کنین. این فتیله‌ای که من از این قالب پلیکربنات رد کردم از این ردش کنین، از این سوراخ لیوان ردش کنین و بندازین داخل این قالبتون. اندازه گلدون باید به اندازه همین بلندی لیوان کاغذی کوچیکتون باشه. بلندتر هم میتونین درست کنین ولی خب میزان پارافین بیشتری رو باید ذوب کنین. حالا پارافینی که ذوب کرده بودم میتونین داخلش زمانی که داغ هست اسانس بریزید. من میخوام رنگ سفید درست کنم. رنگ سفید میریزم داخلش و خوب هم میزنم. هم میزنم تا کاملا رنگ داخل پارافین حل بشه. بعد میریزم داخل لیوان کاغذی بزرگ. قبل از اینکه این کار رو انجام بدین اول یه مقدار یک مقدار کمی پارافین رو بریزین داخل قالبتون، بذارین یه مقدار اون خشک بشه، یه ذره خودشو ببنده، بعد این لیوان رو بذارین داخل قالب.
فقط حواستون باشه که کاملا خشک نشه، سفت نشه. زمانی که یک مقداری خودشو بست، یعنی ولی داخلش هنوز نرمه، این لیوان رو بعد داخل اون قالبتون بذارین که الان نشون میدم. الان نگاه کنین هنوز این داخلش نرم، یعنی خوب خشک نشده و منتظر میمونم که یه مقداری این سطحش ببنده. خوب نگاه کنین دوستان، یعنی زمانی که برای این میخوایم بذارین حدود 10 دقیقه است. الان روی سطحش بسته شده و داخلش کاملا نرمه. یعنی من فشار میدم با دستم، یه کوچولو این ته لیوان کاغذی میره داخل پارافین میشینه، ولی کامل فشار نمیدم که بره یه شیاری رو ایجاد کنه، فقط میخوام رو سطح پارافینم بشینه. حالا این پارافین ذوب شده رو برمیارم میریزم داخل لیوان کاغذی. و حالا خیلی آروم اینو میریزم. حتی اگه داخل لیوانم ریخته شده اشکال نداره، چون ممکنه این مقدار لیوانتونم تکون بخوره. اینو فقط سعی کنین که فیکسش کنین روی اون، بذارین بشینه. یه مقدار نگه دارین. حتی اگه یه مقدار داخلش هم رفت که بخواد اینو سنگینش کنه، میتونین این کار رو انجام بدین. سنگینش کنه که اونو نگه داره. ببینین همین اندازه کافیه، چیزی در حدود 5 سانت باشه. داخل لیوانم یه مقدار پارافین ریخت که سنگین کنه و داخل اون بشینه. قسمت بالاشم با نگهدارنده نگه میدارم. منتظر میمونم که این خشک بشه. تا گلدونمون خشک بشه، من حالا اون گلی که میخوام روش بذارم، یا حالا امروز میخوام بهتون کاکتوس یاد بدم، کاکتوس دو رنگ. میخوام اینو بهتون آموزش بدم. برای اینو همون سویا وکس یا همون پارافین 3% یا 1% میتونین ذوب کنین، 1% سنگین یا 3% سنگین میتونین ذوب کنین به طریق بنماری، که یه مقدار من سویا وکس رو الان میذارم که به طریق بنماری ذوب بشه. یه مقدار پارافین رو که ذوب کردم به اندازه 2 تا قاشق غذاخوری ریختم توی لیوان کاغذی کوچیک، چون میخوام دو رنگ درست کنم. ابتدا یه مقدار کمی، خیلی کم، چند قطره قرمز رو میریزم داخلش. خوب هم میزنم. یه مقدارش رو میریزم داخل این قالبم و اینو خوب به این صورت اینو میغلطونم. حالا پارافین ذوب شده رو که داشتم میریزم توی لیوان دیگه و میخوام خودشو درست کنم. یه مقدار رنگ سبز میریزم. برای اینکه سبزم خیلی روشنه، یه کوچولو بهش قهوه‌ای اضافه میکنم و اینو خوب همش میزنم. و حالا اینو میریزم داخل همین. چند تا تکون آهسته اینجوری میدم و کاملا پرش میکنم. همینو با قنچه لوتوس هم همین کار رو انجام میدیم. و حالا برای درست کردن خاک داخل گلدون، من میخوام از وکس نخل استفاده کنم، چون وقتی که میخوام اینو تبدیل به خاکش کنم، مثل خاک همجور دون باشه، حالت بلوری داره و شکل قشنگی میده. دوستان برای رنگ مشکی من امروز از رنگ مکعبی مشکی دارم استفاده میکنم. رنگ خوبیه و داخل وکس ها و داخل پارافین ها خوب حل میشه. حالا اینم به طریق بنماری میذارم که ذوب بشه. وکس نخل وقتی که داشت ذوب میشد، من این رنگ مکعبی رو یه تکش رو برداشتم. ببینید یه تکش رو برداشتم، داخلش ریختم. رنگ های جامد مثل رنگ مکعبی یا همون رنگ کامران، وقتی که پارافین دیگه مرحله آخرش، یه تکش دیگه کمی مونده، رنگ رو بریزیم بذاریم کاملا حل بشه. ریختم داخلش و حل شد. حالا میریزم داخل لیوان کاغذی. حالا اینو هم میزنم تا مثل دونه برف و حالت دون داشته باشه. میخوام خاک اون گلدون رو درست کنم.
دوستان من اینو خالی کردم توی ظرف بزرگتر که بتونم راحت اینو با چنگال هم بزنم و ببینیم به چه صورتی داره در میاد. حالت دوندون داره. انقدر اینو باید هم بزنم که مثل دونه های خاک بشه. خب دوستان الان من این دوتا قنچه ها رو، یعنی یه دونه کاکتوس و یه دونه قنچه لوتوس از داخل قالب در میارم. با یه فشاری که به قسمت کف قالبم میزنم این از داخل قالب در میاد. اضافاتش هم میگیرم، تمیز میکنم. این از کاکتوس. لوتوس هم، قنچه لوتوس هم به همین صورت یه فشاری میدم. به این صورت میتونین یا تک رنگ یا مثل این دو رنگ در بیارین. حالا وقتشه که من این گلدون رو از داخل این قالب در بیارم. ابتدا نگهدارنده رو بر میدارم و بعد این قسمت انتها که من این فتیله رو گذاشته بودم آروم جدا میکنم. ابتدا یه فشار به این قسمتش میدم. خب من اینو از داخل قالب در آوردم. حالا این لیوان کاغذی که اینجا بود، این لیوان کاغذی رو هم آروم خیلی آهسته از این قسمتش در میارم. خب داخلش رو خوب نگاه کنین، به این صورت میشه. ولی میخوام این لبه های کارم رو یه شکلی بهش بدم. شما میتونین با چاقو یک مقدار قسمت داخلی کارتون رو با چاقو میتونین برش بدین. اگه لبه گلدونتون رو میتونین بهش شکل بدین که از حالت صافی در بیاد. اگه دوست دارین همینطور صاف باشه خب میتونین همینجوری صاف استفاده کنین. اما اگه دوست دارین لبه هاش مقدار حالت دالبور باشه میتونین چاقو رو داغ کنین و لبه های کارتون رو یکم شکل بدید. اضافه فتیله رو یکم کوتاه میکنم. یعنی میذارم همین قسمت بمونه. قسمت وسطش میذارم. و حالا خاکی که درست کردم رو خوب نگاه کنید. شبیه خاک شد و اینو با قاشق میریزم داخل این گلدون. فقط فتیلتون وسط بمونه. به این صورت. حالا یکی از اینا رو نگاه کنین. میتونین هر دوتا رو هم بذارین ولی یکی از همینا رو میتونین انتخاب کنین. سوزن رو داغ میکنم الان. قسمت وسط کاکتوس رو من یه سوراخ ایجاد میکنم. میذارم رو زمین و این سوزن رو به این صورت چند بار این کار رو انجام میدم و از یه طرف دیگه در میارم تا اون حفره ایجاد بشه. البته بچه حفرتون رو که میخواین ایجاد کنین به اندازه نخ فتیلتون باید باشه. اگه دیدین احیانا کوچیکه دوباره این سوزن رو داغش کنین. خب وقتی که اینو حفرهش رو ایجاد کردین میتونین نخ فتیله رو داخلش بندازین. برای تزیین این خود گلدون میتونم از رنگ‌های کروم استفاده کنم. این رنگ کروم حالت صدفی داره که میتونید روی بدنه گلدونتون یا روی لبه های کارتون حالت صدفی صورتی بهش میده. لبه های گلدونتون همونجوری گفتم میتونید دفرمه در بیارین یا میتونید همینطور صاف باشه. این رنگ های صدفی خیلی قشنگن و کارتون رو بهش جلوه خاصی میده.
دوستان عزیز، آموزش امروز هم به پایان رسید. امیدوارم که لذت برده باشید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. سوالم اگه داشتید کامنت کنید. تا یه ویدیو آموزشی دیگه، خدا نگهدار.